لطفیه عظیمова دهقان از دهه بسمانده ناحیه دوشتیش است. این زن به پرورش سبزیجات از جمله سبزی و کارتوشکا مشغول است. قهرمان ما محصولاتی از جهت اکولوژی تازه را برای استعمال و فروش جمع آوری می کند. با وجود تغییرات نظرس اقلیم او توانست حاصل دلخواه کارتوشکا را به دست آورد. تخمی باید 2 ماه بیرون و گرمی با خنک بنه چی بگیم سو خنک میکنه کنجا قشلقجا 2 ماه میسته بیرون با وای میسازد عمیق نیش میزنه 2 ماه میسته گرمی با هوای خیلی جایا گرم خونه دارن گرم خونه میسازنن کارتوشکا من با کارتوشکی کار دیم همش طبیعیه خوکش طبیعیه یگان خیلمون و یا خیمیکات استفاده نمیبریم همون حساب خودمو چوروادار همون بار و یا چوروای خودمو استفاده میبریم با مفاس من این چیزای استفاده نمیبریم. این زن میگوید اگر ساحه کشاورزی را خوب آموزی و مهنت نمایی ضرورتی به مهاجرت رفتن نیست، زیرا این ساحه آدم را هم میخوراند و هم میپوشاند. قهرمان ما با پول دهقانی 2 فرزندش را صاحب علم کرده است. صاحب سرم که غفور سفرجون که حضور دارن اینا یکون وقت در شهر خارجی رفتگی نیستیم. همون حساب دهقانی از حساب چورواداره اینا زندگانی به پیش برده استادن. 2 تا فرزندم خوندگی، یک تاش دوشنبه به خدا شکر طبیب کار میکنه، خلق تاجیک به خدمت کرده استاده است. کلونیم خوردیم در دانشگاه ملی خدا به شکر خوانده استاده است. عظیمова میگوید بارانهای شدید و پی در پی بهار امسال باعث شد بعضی از دهقانان به جای سبزی و کارتوشکا علف و بیده کشت کنند، ولی او راههای مطابق شوی به تغییرات اقلیم را یافت و مثل سالهای قبلی زمین را حاصل خیز نگاه داشت. هر سال مرد میکردیم، امسال ما اخیرای اپریل بخوردیم چون که بارونگری شد. بارونگری که شود سبزی که اقلیم گرمی نقض میبیند همه حساب سال غلی‌تر برومه همه حساب دیرتر میرسد. طبق معلومات سرریاست کشاورزی ولایت سوغد در عموم در میدان 2717 هکتار سبزی کشت شده، به نظرداشت کشت تکراری بیش از 60,000 تن حاصل جمع آوری گردیده است. اینچنین در میدان نزدیک 30,000 هکتار کارتوشکا کشت شده، نزدیک 744,000 تن حاصل جمع آوری گردیده است.